پایگاه بگرام نماد شکست مهاجمان به افغانستان. آمریکا چرا پیش از خروجش از افغانستان بزرگترین پایگاهش در افغانستان را تخریب و به کلی نابود کرد؟ ما در این گزارش به این موضوع پرداختیم که آمریکا چگونه و چرا بزرگترین پایگاه نظامی خود در افغانستان را تخریب کرد. خروج آمریکا از پایگاه هوایی بگرام نماد شکست مهاجمان به این کشور است، چرا که پیشتر اتحاد جماهیر شوروی از طریق این پایگاه وارد افغانستان شد و از آنجا خارج شد. بگرام در 50 کیلومتری شمال کابل در دهه 1950 توسط اتحاد جماهیر شوروی ساخته شد و در سال 1979 توسط همین کشور و بهانه حمایت از دولت وقت افغانستان مورد استفاده قرار گرفت. در نتیجه بگرام به پایگاه اصلی شوروی در افغانستان مبدل شد و اشغال افغانستان از این پایگاه آغاز شد. این پایگاه در زمان حمله آمریکا به افغانستان نیز نقطه آغاز اشغال این کشور بود. در سال 2012 در اوج جنگ بگرام شاهد تردد صدها هزار سرباز آمریکایی بود. این پایگاه در دوران حضور آمریکا تا حد زیاد ویران یا تخریب شد. بگرام دارای دو باند بزرگ پرواز است. جدیدترین باند پرواز بگرام در سال 2006 با هزینه 96 میلیون دلار ساخته شد. این پایگاه 110 پارکینگ هواپیما با دیوارهای ضد انفجار، 3 آشیانه بزرگ، 1 برج کنترل، بیمارستان 50 تخت خوابه، کلینیک دندان پزشکی، 3 اتاق عمل جراحی، زندان بدنام در میان افغانستان و تعداد زیاد ساختمان پشتیبانی است. پس از 2 دهه اشغالگری و بحرانسازی نیروهای آمریکایی پایگاه بزرگ بگرام در افغانستان را ترک کردند. پایگاه بگرام در 20 سال مکانی بود که تصمیمات ژنرال‌های آمریکایی در مورد افغانستان آنجا گرفته شدند. از بوش پسر گرفته تا اوباما و ترامپ سفرهای متعدد به این پایگاه داشتند و از نزدیک در جریان فعالیت‌های نظامی و غیر نظامی نیروهای آمریکایی و دیگر نیروهای ناتو قرار گرفتند. بگرام شهر باستانی در 80 کیلومتری شمال کابل در استان پروان واقع شده است. این شهر کوچک به دلیل اینکه اولین پایگاه هوایی ارتش افغانستان در آنجا بنا شده است شهرت پیدا کرد. نواحی بگرام دارای زمین‌های حاصلخیز و تاکستان‌های وسیع بوده است و به دلیل داشتن چندین رودخانه از زمانهای باستانی مورد توجه پادشاهان و سیاستمداران قرار داشت. اکنون روستای سرسبز بگرام به تفریحگاه مردم کابل مبدل شده است. اما طی 2 دهه اخیر بگرام نماد خوبی برای مردم افغانستان و منطقه محسوب نمی شد. پایگاه نظامی یا همان میدان هوایی بگرام در طول این مدت به محل اصلی استقلال اشغالگران آمریکایی در افغانستان تبدیل شده بود. باشندگان ولسوالی بگرام میگویند
پس از روند کامل سازی خروج نیروهای خارجی از افغانستان، روزانه 20 تا 30 موتر بزرگ باربری و وسایل و تجهیزات تخریب شده از سوی نیروهای آمریکایی از این میدان بیرون و به فروش می رسیدند. زچ اسمیت، مسئول تیم تخریب ساختمان ها و تجهیزات نیروهای آمریکایی می گوید که ما تمام روز کار می کردیم و بخشی از کار ما این بود که باید تمام ساختمان ها و لاین های برق را از این مکان ها جدا نماییم تا بتوانیم به آسانی ساختمان ها را تخریب کنیم. سربازان ما کلاه زرد بر سر کردند و چکش در دست گرفتند. ساختمان های خالی را که قبلا در آن میز، چوکی کامپیوتر و یا خوابگاه بود تخریب کردند. اسمیت تصریح کرده است که کار تخریب ساختمان ها به گونه سریع و پر از زحمت ادامه داشت تا ما خود را مطمئن ساختیم که وسایل برقی و ابزار دیگر ما به دست دشمن نمی افتد. و در ادامه افزود که ما این کار را تا حد ممکن به گونه درست انجام دادیم و هر جایی که تیل، روغن و یا بطری را می دیدیم آن را از بین می بردیم تا مطمئن شوم که بگرام را طوری که در روزهای اول به آن داخل شدیم همان طور رها می کنیم. بقایای متلاشی شده ساختمان ها با استفاده از موترهای باربری به گوشه هایی از پایگاه انتقال داده شدند. قای ویس، مسئول نظارت بر این پروژه، گفته است که 180 ساختمان موقتی، رهایشی و دفاتر را در میدان هوایی بگرام تخریب کردیم. و در ادامه افزود 2500 ساختمان دیگر توسط قراردادی های این میدان بعد از خروج از میدان هوایی بگرام تخریب گردیدند. بعد از خروج نیروهای خارجی از ولایت‌های کشور، اسلحه، ابزار نظامی و عراضات آنها بیشتر از افغانستان بیرون کشیده شد یا به نرخ آهنگونه در بازارهای افغانستان و خارج از افغانستان به فروش رسیدند. کسانی که این ابزارهای تخریب شده را می خریدند می گویند که به ارزش میلیون ها دلار تجهیزات و وسایل تخریب شده را از پایگاه هوایی بگرام خریدند. هرچند شماری از باشندگان بگرام انتقاد می کنند که نیروهای آمریکایی باید این تجهیزات را به جای تخریب به نیروهای امنیتی افغانستان می سپردند، اما نیروهای آمریکایی گفتند که نمی خواستند این تجهیزات به دست دشمنانشان بیفتد. بگرام بزرگترین پایگاه نیروهای آمریکایی در افغانستان بود که بعد از خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان به نیروهای امنیتی و حکومتی پیشین افغانستان تحویل داده شد و بعد از سقوط جمهوریت کنترل کامل این پایگاه به دست نیروهای امارات اسلامی است.